با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همراهان گرامی و دوستان عزیز. جلسه بررسی هفتگی بازارها رو داریم. قبل از همه چیز من تسلیت عرض می کنم به مردم ایران برای اتفاقات ناگوار و کشته شدن جانهای بسیار عزیزی که در دی‌ماه اتفاق افتاد. امیدوارم که آینده روشنی پیش روی ملت ما باشه. خب ببینید، در این جلسه من در مورد همه بازارها قرار صحبت کنم. جلسه طولانی خواهد بود. نکات زیادی هم آماده کردم، در لابلای تحلیل چارت ها خواهم گفت. اول میریم سراغ بازار فارکس که شامل اونس طلا، اونس نقره، یورو، ایندکس دلار و شاخص‌های سهامی آمریکاست. بعدش میریم به تحلیل بازار کریپتو که اصلیش بیت کوین و اتریوم خواهد بود و در آخر یک سری هم به بازار بورس ایران و طلا و دلار داخلی ایران میپردازیم و چارت‌های اونا رو هم میبینیم. یک بررسی هم میکنیم شمش طلا و شمش نقره در بورس ایران رو و در بورس کالای ایران رو. امیدوارم که تا آخر جلسه همراه ما باشید. خب از فارکس میخوایم شروع بکنیم و طبق معمول میریم سراغ بزرگ این بازار، یعنی ایندکس دلار. اول یک بررسی ایندکس دلار رو انجام بدیم. ببینید چارتی که الان دارید میبینید هفتگی هست. خب و ما در هفتگی ایندکس دلار از این عدد 89 که بازار به سمت بالا حرکت کرده، پشتش هم یه بیس داره، یه یک ساخته رفته بالا شده 2، یه 1-2 قرمز نزولی ساخته و الان اومدیم به سمت 3ش. حالا این که آیا این ایندکس دلار بخواد بره دوباره سقف رو بزنه، واقعیتش من اینجاش رو نمیدونم. تحلیلی که تو یورو دارم، یورو رو سعودی میبینم در کل، یعنی باید ایندکس دلار این پایینا رو هم بزنه و این بیسی که اینجاست دلیل نمیشه که حتما چون 1-2 شده حتما 3ش رو ببینه، چون این پشتش رو هم باید آنالیز بکنیم که من انجام ندادم. در جلسه بعد این کار رو انجام خواهم داد. حالا در همین ریزشی که میبینید اینجا یه 1 قرمز ساخته، اومده پایین یه 2 قرمز شده و اومده پایین و دقت بکنید به ماکسیموم سیمتری این 1-2 قرمز رسیدیم. یعنی اینو اگه بگیریم ما به عنوان سیمتری، ماکسیمومش ببینید دقیقاً به همون ناحیه برخورد کرده برگشته. پس این برگشت رو نشون داده و این مصادف شد با کجا؟ با جایی که اونس طلا 5500 خورده‌ای 5600 رو دید و به اون سیمتری ما هم رسید. دو نکته هست. چهارشنبه هفته پیش و جمعه آخری که داشتیم 2 تا دیتا اومد. دیتای اول دیتای اشتغال بود، دیتای دوم دیتای تورم بود. دیتای اشتغال نشون میداد که همه چی به نفع ایندکس دلاره و اشتغال ماه ژانویه‌شون خوب بوده. تورم هم نشون میداد که تورم خوب بوده، بهتر از اون چیزی بوده که فکر میکردن و حتی تورم سالانه‌ای که 2.7 و پیشبینی رو 2.5 بود 2.4 اومد که اون باعث شد ایندکس دلار این ریزش رو تو اون روز آخر انجام بده و اونس طلا و یورو و اینا یک بازگشت به سمت بالا انجام بدن. تا زمانی که ایندکس دلار نتونه به اینجا بیاد، یعنی بالای این نود رو بزنه، نمیتونیم بگیم که ریزش تمام شد. خب پس
اولین نکته اینه که اول باید بیایم بالای اینجا رو بزنیم و بعدش بیایم این بالا رو بزنیم تا بگیم آقای این سایکل 1-2 قرمز ما تموم شده و احتمالا ایندکس دلار میتونه اون وقت تا این نواحی بالا بیاد. اگه این کار رو نکنه یه همچین چیزی خواهیم داشت، یعنی ادامه دار به سمت پایین. دیتایی که روز جمعه اومد باعث شد که پیش بینی های کاهش نرخ بهره که برای 2026 2 مرحله هست بشه 3 مرحله، یعنی 3 بار کاهش، که البته به نظر من واقعی نیست. سومین کاهش 50% طرفدار داشته، پیش بینی روش شرط بندی شده. به همین دلیل ایندکس دلار یک تضعیفی در خودش نشون داد در روز جمعه که میبینید در چارت هم مشخص هست. حالا باید ببینیم که بازار به کدوم طرف میره. ما زیاد کاری نداریم با اینا، با شمارشامون کار میکنیم. در آینده حالا میفهمیم چه دیتاهایی میاد و چرا مثلا اتفاقاتی که رو چارت میفته بر چه اساسیه. فعلا چیزی که هست همینه. ما فعلا ایندکس دلار باید بتونه بالای همین نقطه بیاد تا بگیم ترند نزولیش تموم شده. اگه بالای 99,514 نیاد، 99,510 حالا این دقیق نیست، میگیم این ترند اینجا تموم شده در سیمتری ماکسیموم، یعنی 95-585 و دیگه پایین تر نمیریم. ولی یورو این رو نشون نمیده. حالا بریم برای دیتای یورو رو بررسی بکنیم. من میذارم چارت رو هفتگی تا چارت رو کامل بتونیم با هم دیگه بررسی بکنیم. یکم حالا شرایط اینه تا چون پایدار نیست اینجوری هم میشه و منتظر باشیم تا این چارت درست در بیاد. حالا تا این بیاد من این چارت رو آماده کنم این برای اونس طلا. ببینم درست نشد. نه هنوز. خب راجع به این مدل تحلیل با این چارت، این نوع چارت رو هم توضیح میدم در این جلسه به صورت مختصر، ولی باید براش یک ویدیوی جداگانه برای در قسمت آموزش این رو بذارم براتون که متوجه بشید با این چجور داریم میشمریم. از همه ابزارهایی که در دستمون هست داریم استفاده میکنیم در واقع. خب حالا این درست نشد. خب تحلیل یورو رو بعد از طلا انجام میدیم. فعلا که یورو درست نمیشه، هر وقت درست شد این وسط ها درست میشه. اول میریم روی طلا. ببینید ما برای اونس طلا از سال تحلیلی که داریم مال سال 2000 تقریبا تا الانه، و این گذشتهش رو اینقدر رفتیم دنبالش. 2000. خب دو تا سیمتری داشتیم. ببینید یک سیمتری ما اومدیم این 1-2 زرد رو گرفتیم، گفتیم مینیموم سیمتریش رو به ما بده که عددی که بود 5172 بود که میبینید یک شادو بالاش زده شد تا 5600 هم بالا رفت و بعد بازار اصلاح کرد. به این سیمتری رسیدیم. این سیمتری هست که از اونس 1820 داریم در موردش صحبت میکنیم. برمیگرده به 2 سال قبل، 2.5 سال قبل
که این اون 7 اکتبر به قول معروف منحوس اتفاق افتاد و کشور ما هم از اون موقع در شرایط دشواری به سر میبره. از اینجا بوده. سیمتری دوم که براش داشتیم اینجا بود، یعنی سیمتری ماکسیموم رو داریم که به ما کجا رو نشون میده؟ 7952. پس به نظر ما قبل از اینکه بخوایم همچین اصلاحایی داشته باشیم یا حتی این اصلاح رو داشته باشیم در اونس، اول باید بریم به اینجا برسیم که شمارشی که شروع کردیم و از اینجا شمردیم تا این بالا رسیدیم هم نشون میده که هنوز این رالی تموم نشده. به خاطر همین من میگم این ایندکس دلار باید ترندش عوض شه و وگرنه همچنان به سمت پایین رو داره نشون میده. خب پس طلا رو میگیم که تا 8000 تقریبا براش سیمتری داریم، ولی آیا مستقیم میره یا نه حالا میایم تایمای پایین تر در موردش صحبت بکنیم. این تایم دیلی هست. در دیلی شما دقت بکنید از اینجایی که 1800 بود اونسه شروع شده، برای ما یک دو ساخته، دوباره یک ساخته، دو ساخته، دوباره اینجا یک بنفش رو ساخته، اینجا دو بنفشه رو داده، بعد اومده یک سبز ساخته، یک ساخته، دوباره یه دو ساخته که اومده بالا و اینجا اگه دقت بکنید در محدوده 3000 که چند ماه پیش بود داشتیم با هم حرف میزدیم، من اینجا گفتم ما 3 تا 1 ساختیم. این 3 تا 1 ببینید سیمتری ها رو دقت بکنید چقدر دقیق بهش رسیدیم. این هم که سیمتری آخریه بود. حالا بعد از دقت بکنید اینجا این یک سفید رو که داریم، دوباره یک زرد، دو نارنجی، یک نارنجی، گفتیم اینجا دو نارنجی میشه، دوباره ما میریم بالا برای دو زرد، یعنی یک دو نارنجی اینجا بشه 3 نارنجی که متعاقباً بشه این یک زرد. این رو 2-3 ماه پیش با هم حرف زدیم، 4-5 ماه پیش بود. اینا رو از همون موقع ما گذاشتم این دو زرد که بهش رسیدیم. پس ما الان این بالا این دو زرد رو داریم. خب پشتش چی داریم؟ یه یک سفید داریم، یه بیس داریم. پس ما میتونیم برای 3 زرد دوباره بریم به سمت بالا. حالا نکته ای که هست، این اصلاح میتواند تا نزدیک این یک سفید هم بیاد پایین، یعنی قبل اینکه این بالا رو بزنه بازار حق داره برگرده بیاد اینجا بعد بره بالا. یعنی این شمارش دلیل بر این نیست که از همینجا میخوایم مستقیم بریم بالا. اینو در نظر داشته باشید. اول سال هست، دیتاها آروم آروم میاد و تأثیر این دیتاها رو باید کم کم ببینیم و ببینیم اوضاع 2026 چجوری خواهد بود از لحاظ اقتصادی و آمارهای اقتصادی. به خاطر همین حالا کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که این ریزش رو بشمریم، در این ریزش دنبال 2 تا نکته باشیم، یا بازار یه 1 2 3 کامل بکنه بگیم آقا این تموم شد و برمیگرده بالا، یا بیاد چیکار بکنه برای ما یه 1 نزولی یه 2 اینجوری بسازه بیاد نقضش بکنه نزول رو، اومد که پایین لانگش کنیم به سمت 8000 اونس. این تحلیل با تحلیلی که من روی اونس نقره هم در آوردم مطابقت داره، که با تحلیلی که یورو هم دارم مطابقت داره، و چون یورو و اونس طلا و حتی S&P هم تحلیل دارم، حالا میریم جلوتر اینا رو یکی یکی نشونتون میدم، اینا چون با هم تطبیق میکنه بالا رفتن اونس چون همراه میشه با بالا رفتن یورو و همچنین شاخصهای سهامی هیچ ربطی به هیچ جنگ و نمیدونم فلان و جنگ جهانی و این حرفایی که الان خیلی مد شده دارن صحبت میکنن اصلا به اینا ربطی نداره. بازار در راه خودش رو میره. متاسفانه به خصوص تو کانالهای فارسی خیلی من میبینم که مثلا طلا یکم میره بالا زود شروع میکنن که
به خاطر مثلا جنگ ایران اینجوری قرار جنگ بشه که مثلا اونس داره میره بالا، اون ورشو نگاه نمیکنن که آقا مثلا شاخصهای سهامی هم داره مثلا با طلا یک جهت حرکت میکنه. اینجا که طلا ریخت شاخصهای سهامی هم ریخته، اینجا یورو هم ریخته، اینجا نفت هم یه ریزشی داشته. تنها چیزی که میتونه یک نشونه ای از جنگ و اینا رو بهتون نشون بده فقط نفته، که اون رو هم یادتون باشه ما براش تحلیل داشتیم و گفتیم که نزولی هست. حالا ببینید یکی میخواد وصل شه به این سیستم من از بیرون تو خیاب، معلوم نیست کی، جب گیری کردیم، دینایش کنیم. پس الان تنها وظیفمون اینه که بیایم این اصلاح رو بشماریم ببینیم که آیا این اصلاح تمام شده است یا نه. ریزشی که از عدد 5597 انجام شده در این چارت، نه فیوچرز، این چارت بلک بول هست که بر اساس اون داریم میبینیم. نگاه بکنید ما همون بالا با چارت فیوچرز هم تطبیق داده شده. شمارش نزولمون اینه، یه یک سفید داریم، اینو ببرم بالاتر دیده بشه، یه یک سفید داریم، دقت بکنید. بعدش اومده بازار چیکار کرده؟ برای ما یه یک زرد ساخته، دو زرد ساخته، یک نارنجی، دو نارنجی، یک قرمز، دو قرمز، یک سبز، دو سبز، بعد ببینید یک ارغوانی، دو ارغوانی و در آخر یک دو بنفش که اومده سه شد. و چون هیچ کدوم از این برگشتایی که در این مسیر اتفاق افتاده از این بزرگتر نبوده، اینجا که برگشته به سمت بالا به ما چی رو داده؟ دو سفید رو. پس الان در نزول یک و دو سفید داریم و در واقع تا نیاد صفر رو پس نگیره نمیتونیم بگیم نزول تموم شد. حالا میایم صعود رو در نظر میگیریم. در این صعودی که انجام گرفته ما چی داریم؟ یه یک سفید اینجا ساخته، رفته بالا اومده دو سفید برای ما ساخته. کجا این دو سفید رو ساخته؟ ببینید اگه این سیمتری رو میگرفتیم، خب در همین نقطه این سیمتری رو به شما داده. پوزیشنی هم که میتونستید بگیرید همین بود، این که بالاش زده شد در این اصلاحی که داد ورود میکنید و به شما یه پوزیشن خوب رو اینجا میداد. حالا بگیم منتظر حتی اون اصلاح هم نباشیم، با زدن و تایید این یک صعودی، خب با اون سیمتری که گرفتیم به شما یه 1/1 میداد که مطمئن و قطعی هم بود. حالا دوباره در ریزشش اومده یک سفید ساخته، اومده پایین شده دو سفید، برگشته نقضش کرده و هنوز البته سقف رو هم اومد زد، ولی نشون میده که ما میخوایم به سمت بالا بریم. حالا دوباره یه پوزیشن میتونستید اینجا بگیرید، سیمتریاش مشخص بود داخلی، میتونستید از اونا استفاده کنید. ببینید این سیمتری هست، یک سیمتری هم این بود که به دوبله نرسه برگرده. استاپ هم این یک سفید صعودیمون بود، یعنی دوباره یه پوزیشن اینجا میتونستید بگیرید. دوباره الان یه یک زرد صعودی ساخته، هنوز بالاش زده نشده ولی به نظر من این هفته زده میشه. سیمتری که داریم در صعود کجاست؟ یک دو رو میگیریم، یه دونه مینیموم میذاریم، یه دونه ماکسیموم میذاریم. این اشتباهه، میشه اینجا. پس طلا تا این محدوده حق داره بیاد. اوکی، استاپش هم که الان فعلا اینجاست. در صعودم میبینید دوباره یه یک ساخته، دوباره یه یک ساخته. پس این داره میگه من صعودی هستم. تا زمانی که این بالا زده نشه نمیتونیم بیایم راجع به این صحبت بکنیم که این اومد اینجا تکلیفش چیه. هم حق داره برگرده همه اینا رو بزنه، کف رو نزنه، بیس بسازه بره بالا، یا میتونه اومد که این بالا رسید بریزه بیاد کف رو بزنه، این سه سفید رو درست بکنه بعد بره بالا. که اگه این سناریو باشه ما سیمتری هم براش
در واقع داریم، یعنی میایم اول این سیمتری رو میگیریم، اگه بیاد دیگه مینیموم نمیاد، مثلا مکس رو میاد، بگیم مثلا تا این بالا هم رفت، وسطش رو میگیرم براتون تا این بالا اومد. وقت سیمتری که به شما میده 4200 رو نشون میده که 4200 رو اینجا بخوایم نگاه بکنیم کجا میفته؟ 4200 میفته اینجا، این محدود، یعنی زیر این دو وسطی که این وسط داشت را هم داره میزنه. پس اینجوری میشه یه بالا دو تا سناریوها رو بیاریم بکشیم، سناریوهایی که داریم، برگردیم تو همون چارت که شمارش هست و این رو بذارم من 1 ساعته که پشت هم دیده بشه. سناریوهایی که برای طلا الان داریم اینه، صعود که حتمیه. بعد از اینجا سناریوی بدبینانه اینه، بیایم روی این منطقه بریم به سمت بالا. این میشه سناریوی اول. سناریوی دوم میشه اینجا که اومدیم بیاد دوباره یک جدید برای این یک زرد رو که داره زیرش رو نزنه، یک صعودی رو اون سمت چپ بیاد دوش رو بسازه بره به سمت بالا. این رو زرد میذارم، این یک زرد رو میگه اینجا دوش رو بسازه بره برای 3 به سمت بالا، یعنی رالی رو حفظ بکنه. دومی این شد یک سناریو. سناریوی بعدی چیه؟ سناریوی بعدی اینه که بیاد رنجش بکنه، یعنی اینجا بیاد این پایین بره بالا. این سناریو ضعیفه، سناریویی که قویه زرد و قرمزه. سناریوی نارنجی احتمال وقوعش رو من کمتر میدونم، یعنی اگه بیاد به این منطقه به نظرم این کف رو هم دوباره میزنه، میاد یه حجمی هم از زیر این جمع بکنه، بعد به سمت بالا حرکتش رو انجام بده. ببینید این تحلیلی که الان براتون انجام دادم تحلیلیه که از چارت، از شمارش از 1 دقیقه به دست اومده. خب دیگه من حالا نمیرم روی این که با 100 رنج و 1000 رنج چجوری میشه اینا رو تحلیل کرد، فعلا دارم روی این 1 دقیقه رو به شما توضیح دادم. خب من اینجا میخوام یک پارانتز باز بکنم، یه قسمت رو در داخل همین تحلیل هفتگی میخوام در موردش صحبت بکنم که یک جورایی مربوط به ادامه آموزشمون هست، که این تیکه رو من جدا میکنم و در قسمت آموزش هم میذارم که بعداً دوستانی که بعداً میبینن استفاده بکنن. ببینید دوستان، روش نوت شماری ما بر اساس سایکل چیه؟ سایکل اینه که یک حرکتی که شروع می شود، حالا این صعودیشه، شما نزولیش هم برعکس در نظر بگیرید، یک سایکلی که شروع می شود دلیلش چیه؟ یک کسایی میان این asset رو میخرن بر اساس شرایطی که از لحاظ فاندامنتالی داره، در یک قیمتی که به نظرشون قیمت ارزنده هست و در یک قیمتی اون رو میفروشن بر اساس دوباره شرایط فاندامنتالی که در اون نقطه براش پیدا میشه و قیمت باعث میشه که این فروش باعث میشه قیمت افت بکنه. حالا اگه دوباره در این قیمتی که رسیده ارزش داشته باشد، از لحاظ فاندامنتالی خرید انجام میشه و نود بعدی شروع میشه، یا این خرید به صرفه نیست و میان در پایین میگیرن که این میشه همون سیمتری نزولی ما که در پایین خریدارها آماده میشن و از لحاظ فاندامنتالی میگن که این ارزنده هست برای خرید. نکته‌ای که اینجا هست اینه، ببینید مارکت ها، شما در بازارها که میخواید فعال باشید چارت ها رو تحلیل های تکنیکال ما تکون نمیدن، چارت ها رو داده های فاندامنتالی تکون میدن. ما دو نوع داده فاندامنتالی داریم، یک داده فاندامنتالی بزرگ که ماکرو دیتا میگیم. این ماکرو دیتا ها شروع و اتمامشون باعث یک حرکت و یک سایکل بزرگ میشه که این سایکل بزرگ میتونه ماهانه، سالانه و هفتگی باشه، بستگی به این داره که اون ماکرو دیتا چقدر از لحاظ زمانی بتونه شرایط رو حفظ بکنه. ماکرو دیتا چی میشه؟ ماکرو دیتا شروع یا اتمام یک جنگ.
شروع یا اتمام چی میگم بهش، یک پاندمی مثلا کرونا. شروع چرخش کاهش نرخ بهره و اتمام اون چرخه یک روندی رو شکل میده و در نهایت وقتی دیگه کاهش نرخ تموم میشه اونجا اون روند تموم میشه. یا شروع افزایش نرخ بهره آمریکا و اتمام اون چرخه. اینا ماکرو دیتا ها هستن که چارت ها رو در تایم فریم های بزرگتر هفتگی و روزانه این تأثیر میذاره. شما برید نگاه بکنید مثلا برای بیت کوین. خب بیت کوین چه داده‌ای باعث شد که ما از 30,000 که نه، از 15,000 تا الان که اومده بالا؟ چرا اومده بالا؟ شما اینجا نگاه بکنید، در این محدوده افزایش نرخ بهره تموم شد. اینجا منطقه‌ای بود که زمزمه های شروع افزایش نرخ بهره بود. اینجا تموم شد و از اینجا به بعد، یعنی اینجا افزایش نرخ بهره داشتیم، اینجا کاهش نرخ بهره داشتیم. پس چیزی که بازار رو تکون داد این بوده. خب از طرفی اینا ماکرو دیتا بوده. حالا میکرو دیتا ها چی هم؟ دیتا هایی که به صورت ماهانه دارن میاد. دیتاهایی که مثلا دیتای تورم میاد، دیتای اشتغال میاد و این دیتاها باعث باز و بسته شدن سایکل های روزانه یا هفتگی میشن. یعنی یک سایکلی که در تایم 4 ساعته باز و بسته میشه مربوط به این دیتا. این دیتاها چون ماهانه میاد، جمع این دیتاها باعث تشکیل ماکرو دیتا میشه. مثلا تورمی که 6 ماه پشت سر هم شروع به کاهش نشون بده، باعث میشه که افزایش نرخ بهره دیگه متوقف بشه، بعد شروع بکنن کاهش نرخ بهره بدن. پس این یک نکته بعدی. پس 80% شما حرکت چارتت فاندامنتالیه، تکنیکال به شما ورود و خروج میده برای ترید کردن، ولی جهت اصلی رو شما از چی میگیرید؟ از ماکرو دیتا ها و فاندامنتال میگیرید. پس حتما باید مطالعات هم داشته باشید و همچنین تو بازار که هستید تأثیر دیتا ها رو ببینید و صحبت هایی که میشه رو تو چارت اینا رو در نظر بگیرید. اگه شد حتی یه گوشی چارت بنویسید که مثلا اینجا افزایش نرخ شروع شد، اینجا کاهش نرخ شروع شد، روی چارت باشه که بعداً وقتی نگاه میکنید ببینید چه چیزی باعث حرکت مارکت شد. چیزی که ما به عنوان نود تعریف کردیم در قسمت اول آموزشمون این بود که اومدیم گفتیم آقا در تایم 1 دقیقه، خب 1 دقیقه رو بیارم، مثلا 1 دقیقه طلا. خب ما اومدیم گفتیم که این حرکت یک سایکل در نظر میگیریم و اگه بالاش زده بشه یه نود 1 اینجا شکل گرفته در این قسمت. خب بزرگتر کنم. بر اساس، یعنی اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم بر اساس شکل کندل ها. ببین کندل ها یک تعریفی است که یک نفر اومده به عنوان کندل استیک ژاپنی اومده اینا رو تعریف کرده که مثلا اوپن این باشه، کلوز این باشه، لو این باشه، های این باشه، شکلش اینجوری میشه. به خودی خود نشون دهنده هیچ چیز خاصی نیست به جز زمان چی؟ یک زمانی تعریف شده، مثلا چارت 1 دقیقه، در 1 دقیقه این حرکت قیمت چجوری شکل گرفته. نشون دهنده چیز خاصی نیست. نمیتونه به ما نشون بده که تعریفی که ما از سایکل داشتیم، یعنی این که آیا خریدارها اینجا وارد شدن، آیا اون خریدارها اینجا فروختن، آیا اونایی که فروختن بعد دوباره اینجا یک عده دیگه خریدن، این رو به شما این کندل نشون نمیده. این کندل اگه بخواید به اون دیتا دسترسی داشته باشید میره روی لول 2 و لول 3 که شما اون دیتا ها رو باید معمولاً خریداری میشه اون دیتا ها
که معمولا کسایی که با حجم کار میکنن، به خصوص اونایی که با فوتپرینت و پروفایل ولیوم کار میکنن یا وی وب استفاده میکنن در چارت سهام ها، اونا میرن این هزینه رو میکنن به یه بروکرهای مثلا ماهانه پولی میدن که بتونن به اون دیتا ها دسترسی داشته باشن. اون دیتا دیگه کندلش این شکلی نیست. کندلش مثل اینه که یه همچین چیزی هست، یک چیز مستطیلی، بعد به شما ترانزکشن ها، خرید و فروش ها و معاملاتی که شکل گرفته اینجوری به صورت کوچیک بزرگ بر اساس حجم و قیمتی که هست میاد و شما مثلا میبینید عمده خرید اینجا شکل گرفته، یا عمده خرید اینجا شکل گرفته، یا عمده فروش اونجا شکل گرفته، یا این پایین رو خریدن یا فروختن. از این رو اگه در دست داشته باشید، بدونید که کجا خریدن، کجا فروختن و دوباره کجا خریدن، شما اون وقت میتونید اون سایکلی که مد نظر من هست و تعریف کردم در قسمت اول آموزشمون، میتونید بهش دسترسی داشته باشید. چون ماها به خصوص اونایی که تو ایران هستن نمیتونیم به این دیتا ها دسترسی داشته باشیم و اگرم باشه در لول 2 هست که زیاد نمیتونیم حالا بگیم که مورد اطمینان هست و واقعا اونا اتفاق افتاده. ما اومدیم یه قرارداد با خودمون بستیم، گفتیم آقا در 1 دقیقه چارت کندل استیک اینو 1 میگیریم. خب از طرفی بعضی از دوستان اومدم روی این کار میکنن، یعنی روی رنج. این اشکالی که میبینید، شکلهایی که میبینید شکل گرفته، اینا دیگه مثل کندل استیک نیست. اینا چی هستن؟ اینها میزان حرکت قیمت هستن بدون اینکه تابع زمان باشن. زمان براش مهم نیست. یعنی شاید شما اینجا 1 روز بمانید ولی قیمت فقط همینقدر حرکت کرده باشه، ولی میتونه در 1 دقیقه بازار یه همچین ریزشی بکنه. خب اون وقت این چارت ها شکل میگیره، زمان براش مهم نیست، یعنی عامل زمان حذف شده از این چارت و هر یکی از این کندل هایی که اینجوری شکل گرفته نشان دهنده یک میزان خاصی از حرکت هست. یعنی شما اگه 1000 رنج گذاشتم اینجوری دیده میشه، یعنی اینکه یک میزان حرکتی از طلا، مثلا ببینید در اینجا حرکت ثابته. ببینید شما این حرکت اومده تا این حرکت $100، یعنی هر $100 حرکت رو براتون یه دونه کندل میسازه. دوباره این 100 تا، این 100 تا، اینجوری اومده این کار رو انجام داده. حالا اینو من بذارم 100 رنج، ببینید کوچیکتر شدن، گام حرکتی کوچیکتر شد. این گام حرکتی ببینید دوباره ثابته. شما بیاید این رو اندازه بگیرید، یه دونه‌ش میشه $10. هر جا برید اینو اندازه بگیرید $10. ببینید این حرکت $10، یعنی به شما حرکت رو داره نشون میده بدون اینکه تابع زمان باشه. دوباره به حجم ربطی داره؟ نه خیر. دوباره کسی بخواد اینو استفاده بکنه داره یک قرارداد شخصی با خودش میبنده، یعنی میاد میگه که آقا این رو من یک نود 1 در نظر گرفتم و این که اومده رفته پایین برگشته رو 2 گرفتم. خب یا مثلا میاد میگه این حرکت برای من 1 حساب میشه، این حرکتی که اینجا کرده برای من یه 1، اینجا اومده شده 2، دوباره 1 داده، 2 داده، 3 داده، اومده رفته بالا شده 1، کلا 1 نارنجی. این از اینجا تا اینجا حرکت. این چیزی که من ببینید اینجوری تعریف کردم. این بالا یه 1 سفید دارم، یه 1 زرد، 2 زرد، اومده این پایین 1 نارنجی، رفته پایین شده 2 نارنجی، اومده هنوز بالاشو نزده و تا نزنه بر اساس تحلیل، بر اساس 1000 رنج طلا، هنوز این بالا رفتن معلوم نیست که انجام بشود یا نشود. خب تو 100 رنج داره اینو نشون میده. این اشتباه گذاشته بودم، اینم درست شد. یا ببینید الان در نزولش چی رو نشون میده؟ میگه آقا یه 1 سفید داشتم، 1 آبی، 2 آبی، اومده بالا رفته پایین، 3 آبی برگشته رفته بالا.
یعنی اتمام روند رو هم از اینجا متوجه شده. این رو هم یه یک صعودی میگیره، بالاش که زده میشه تریدش میکنه به سمت بالا. پس از اینا خواستید استفاده بکنید با قرارداد با خودتون داشته باشید و صحبت اینه که این داره جواب میده، چه در 100 رنج، چه در 1000 رنج، چه در تایم 1 دقیقه. نوع و قوانینی که ما داریم استفاده میکنیم برای شمارش داره جواب میده و ازش میتونید استفاده بکنید. خب اینجا دیگه این بحث رو به اتمام میرسونم. ببینیم در جلسات بعدی بیشتر راجع به این قسمت و آموزش های دیگه صحبت خواهم کرد. خب بریم به ادامه تحلیلمون. طلا که تموم شد، حالا میریم برای یورو. ببینید یورو، این تحلیلی که میبینید این تایم هفتگیه. خب یه یک بزرگ اینجا ساخته، یه یک زرد اینجا ساخته، دوباره اومده یه یک زرد، یک نارنجی که اینجا شده 2 نارنجی، رفته بالا 3 نارنجی، 2 زرد اومده پایین. اصولا داره میگه به سمت بالا خواهد بود، یعنی ما باید بیایم دوباره بالای 1 و 6 رو بزن. قبل اون باید بیایم اول اینجا، یعنی 1 و 3. ما اگه یادتون باشه تارگتمون 1 و 2 بود. این سیمتری، این یکی که اینجا داشتیم، این یک گفتیم به مینیموم سیمتریش که 1 و 2 برسه، که رسید. یعنی ببینید که تارگت ها زده میشه. حالا یک نکته اینه که آیا اینجا در مینیموم سیمتری احتمالش هست که ما 1 و 2 داشته باشیم؟ یعنی 1 و 2 داخلی، هنوز 2 سفید رو یعنی نداریم. یعنی احتمالا ما باید یا با همین اصلاح یا یه اصلاح پایین تر، مثلا در این محدوده، دوباره برگردیم بریم به سمت بالا. باید ببینیم که کدومش قرار اتفاق بیفته. یعنی برای یورو ما 2 تا سناریو داریم. از همینجا بیایم اینجا پله‌ای پله‌ای بریم همینجور بالا تا برسیم به 1 و 3 که مد نظرمون هست. سناریو بعدی اینه که از همینجا بیایم بریم پایین که این نیازمند یه دیتا هست. من فکر نمی‌کنم این اتفاق بیفته، ولی اگه بیفته این قضیه، یعنی ما یه ریزش اون وقت باید در طلا، در شاخص‌های سهامی و در همه چی داشته باشیم تا این اتفاق بیفته. حالا بریم دیلی. ببینید من اینو میذارم 1000 رنج، میخوام با رنجم نشونتون بدم. ببینید با 1000 رنج من بخوام اینو تحلیل بکنم، این از همون کفیه که بازار برگشته، یعنی همون جاییه که ما کاهش نرخ بهره رو شروع کردیم. ببینید با 1000 رنج بخوام اینو بشمرم، اینجا یک زرد شده، بعدش چی شده؟ اومده این بالا یک آبی رو داده. چجوری داخلیش رو ببینید اگه بشمرید. بذارید من اینو جمع بکنم. داخلیشو نگاه کنید، یه یک اینجا ساخته، 2 ساخته، دوباره 1 ساخته، شده اینجا 2. چرا؟ چون می‌بینید این اصلاح رو در کندل بعدیش، در این رنج بعدیش نساخته، به خاطر همین دوباره 1 2 شده. بعد اومده اینجا رفته بالا، اومده پایین، اصلاح همه رو داده، شده 1 آبی. بعد 1 2 3 اومده پایین، شده 2 آبی، رفته بالا و اومده پایین، 2 زرد رو به ما داده. حالا این 2 زردی که هست، یعنی ما بیایم این رو 1 2 زرد بخوایم بگیریم، مینیموم سیمتریش همین بالا بوده که رفته داده، پس داره میره به سمت ماکسیموم سیمتریش. ماکسیموم سیمتریش کجاست؟ عدد 1/25. اگه بخوایم اینو دوبلش رو بگیریم، این رو هم باید بگیریم، دوبلش میفته 1/31. 1/317 میشه که معمولا تا این محدوده میاد، همون 1 و 3 که من بهتون گفتم. حالا اینجا میتونه چیکار بکنه؟ من اینا رو چیک کنم که این ور قاطی نشه. اینجا چیکار میتونه یورو بکنه؟ اینجا رو ببینید، 1 سفید، 2 سفید،
رفته بالا اومده پایین شده یه دونه یک سفید، بعد یه دونه دو سفید ساخته، دوباره یک دو، دوباره یک زرد اینجا ساخته رفته بالا شده دو زرد اومده پایین. دو تا حالته، یا باید از همینجا گفتم ادامه بدیم بریم اینجا، یا چیکار بکنه این یورو برگرده بیاد اینجا یه بیس بسازه، یک دو زردی که این پشته بشه یک دو بیس رالی. در نتیجه باید اون وقت بیاد این منطقه ها رو پوشش بده. پس سناریوهای ما یک و سناریوی دوم از همینجا بره بالا و این پایین استاپ میشه. حالا چرا استاپ میشه اون رو الان توضیح میده. ببینید کاری که اینجا کرده، دقت کنید چیکار کرد. در ریزش اولا اینو در نظر بگیرید چرا یک زرده. ببینید اینجا این کارو که کرده، در بعدی کوچیک اصلاح، پس یک جدیده، دو جدیده، دوباره یک جدید، دو جدید، رفته اومده پای، به خاطر همین شده یک دو اینجا. در ریزش رو ببینید اومده یه دونه یک ساخت اینجا، بعد اومده اینجا دو ساخته، دوباره اومده یک ساخته، مثلا یک نارنجی، بعد ببینید دوباره یک ساخته، اینم بذاریم یک سبز، و اومده نقضش کرده. این داره به من میگه که این پایین رو من میتونم استاپ بگیرم، یعنی مدل و ترند نزولیش رو ادامه نداده، ساختار رالی ریزشیش رو ادامه نداده. اینجا استاپ، نباید بیا زیرش رو بزنه، یعنی 1/176 رو نباید بریم پایینش. حالا اینو میذارم در کندلی 4 ساعته. ببینید 4 ساعت هم داره اینو به شما نشون میده. میگه که ما یه دونه یه حرکت رفتیم بالا اومدیم پایین، خب این باید بیاد این بالا رو بشکونه تا یک جدید رو به ما تایید بده، یعنی این بالا باید زده بشه. حالا اینو میذارم 1 ساعته. خب دیگه چی میبینیم؟ میبینیم که اینجا یه یک نزولی ساخته، اومده پایین شده دو نزولی، دوباره یه یک ساخته، یه دو ساخته، خب دوباره یه یک نزولی هم اینجا ساخت، دوباره یک نزولی ساخته. این میتونه بیاد برای سه نزولیش کار رو اینجا تموم بکنه، بعد از اینجا بره. اگه بیاد اینجا برای ما پوزیشن هایی که تعریف میشه چیه؟ اون وقت این تعریف میشه، یعنی ما یه دونه اینجا لانگ بگیریم، بعد از اینکه یه یک سعودی تایید بشه ها برای سمت بالا، میخواییم تارگت بزنیم براش، به چه شرطی؟ بیاد پایین یه یک سعودی بزنه تایید بده، اینجا ورود برای ما میده. دو جور معمولا دوستان تریدش میکنن، یا بر اساس این سیمتری یه ورود رو میزنن، کاری به تشکیل ترند سعودی ندارن، یعنی میان این رو میذارن، میگن آقا من اینجا ورودم رو میکنم، این استاپ میذارم، اگه یک سعودی ساخت یعنی بازار اومد پایین رفت بالا، اینو ساخت اومد بالاش رو زد، یه نوع دیگهش اینه، میگه من اون وقت اینجا ورود میکنم، این پایین رو میذارم استاپ، اینجا رو میذارم استاپ. خب یه مدل هم اینه. این بستگی دیگه به مدیریت سرمایه و نوع تریدتون داره. این داره اینو نشون میده. یا باید منتظر باشید این بالا زدش، همین بالا زدش، اگه اینجا زدش قبل اینکه بریم پایین، اون وقت تریدی که براش تعریف میشه اینه دیگه، ما از اینجا یه لانگ میگیریم، این پایین رو دیگه میذاریم استاپ و به سمت بالا میخواییم تریدش بکنیم. این میشه تریدی که برای یورو میشه در نظر گرفت. خب بعد از یورو بریم برای نقره. نقره رو بررسی بکنیم، بعد بریم برای شاخص‌های سهامی. ببینید نقره من از چند تا بروکر دارم استفاده میکنم. اول این رو توضیح بدم بهتون، بعد بریم جزئیاتش رو با هم دیگه بررسی بکنیم. در مورد نقره، بروکرهایی که شما نیاز خواهید داشت، بروکر
این اواندا هست که بهتون یک گذشته میده از قدیم. خب اینجاها رو که میبینید مال مثلا 1932 و ایناست، اصلا دیتای خاصی روش نیست، دیتا مثلا از اینجا پدیدار شده 1970 اینا که دیگه جدی شده معاملاتش و اومده بالا، یعنی از قیمت 2700 تو این سال 1970 $1.2 بوده. الان ببینید خب رسیدیم به 77، البته تا 122 هم رفته بود. یه بروکر اینه که میتونید استفاده بکنید. یک بروکر دارید، این بروکر فیوچرز هست، بخواید سرچش کنید SI، این بالا هم هست سیلور فیوچرز، بزنید کامکس، این رو میتونید سرچ بکنید. اینم بهتون گذشته معاملاتی بالایی هم میده، یعنی البته نه مثل اون قبلیه، این از همون 1970 رو داره که حالا ببینید 1970 اینجا نشون میده $30، در حالی که این نشون میده 1970 اینجا. به نظر میاد اون اینجا هم نه، اون داره این بالاها رو نشون میده. پس فیوچرز داره یه دیتای دیگه میگه، این یه دیتای دیگه. من بر اساس همین که این دیتا ها درست به نظر نمیاد اینجا رو کف گرفتم و بر اساس این تحلیلش کردم. این دوتا چارت براتون خوبن و چارت فیوچرزش هم دوباره 1000 رنج رو داره، یعنی که بخوایم با 1000 رنج کار بکنید این 1000 رنج رو داره و میتونید ازش استفاده بکنید. 1000 رنجش در واقع انگار تایم بالاست، 4 ساعت است، انگار دیلیه. و یه بروکر دیگه که بلک بول هست بهتون تایم پایین این 1000 رنجش مثل تایم پایین میشه اون وقت براتون، بروکر بلک بول. من از این ستا استفاده میکنم. خب برای نقره ببینید چیزی که ما الان در نقره داریم، فعلا این پشت رو در نظر نمیگیریم چی بوده، باید بریم تحقیق کنیم ببینیم آیا این دیتا درست یا دیتای فیوچرز. فعلا میگیم از اینجا تا این بالا ما یه دونه یک داریم. این یک مینیموم سیمتریش کجاست؟ یعنی ما به اون عدد خواهیم رسید. خب این مینیموم سیمتری رو وقتی میخوایم براش بگیریم میفته عدد 167. خب این مینیموم سیمتریه و میدونیم که بیشتر از مینیموم هم میتونه بره بالا. چرا؟ چون ما اینجا دوباره یه یک زرد داریم. این یک زرد هنوز 2 نشده، این باید اول 2 بشه تا بعد 3 بشه تا 2 سفید شکل بگیره که احتمالاً ما در این منطقه، یعنی در محدوده 167 تا $200 به نود 2 یک این که اینجا داریم خواهیم رسید، نود 2 رو خواهیم داشت. خب اینو میذارم از ماهانه، میرم ویکلی. خب یکم دیگه کوچیک‌تر بریم دیلی. خب ببینید ما در دیلی اتفاقی که افتاده اینه، این اشتباهه. خب ببینید ما اینجا بیایم از این پشت نگاه بکنیم. شمارشی که من داشتم یکم در نقره عجیب غریبه، چون کورلیشن داره از لحاظ سمت حرکت با طلا، بر اساس طلا بهش نگاه میکنم. خب نقره داره به ما میگه که من اینجا یک پشت ساختم، یک زرد که در تایم بالا بهتون نشون دادم، بعدش اومده یک نارنجی ساخته، یک آبی اینجا ساخته، یعنی نتونسته اصلاحی بده اندازه این اصلاح. خب پس یک آبی شده، هنوزم اون یک آبیه برای من 2 نشده. چرا؟ میایم این داخل رو ببینید،
ما در این داخل یه یک قرمز ساختیم، یه یک نارنجی، دو نارنجی رفته بالا شده سه نارنجی، اومده پایین زیر دو نارنجیش رو زده و این بالا شده دو قرمز. الان چیزی که هست برای من این تحلیل، برای اینکه این بالا بره نباید نقره برگرده زیر 45 دلارش، یعنی نباید بیاد این زیرو بزنه. اگه این زیرو بزنه ما بالا دیگه فعلا نخواهیم رفت. نه اینکه بالا نریم، ما میتونه بیاد اینجا رو بزنه، بیاد اینجا دوباره بره پایین. منظور سقف رو دیگه نخواهیم دید. خب پس الان عین طلا ما باید این ریزش رو در نظر بگیریم، ببینیم آیا کارش تموم شده نشده و ما چه موقعیت‌های معاملاتی میتونیم از این داشته باشیم. حالا میریم برای این ریزشی که اینجا اتفاق افتاده. اول از فیوچرز شروع میکنیم برای اینکه اون ریزش رو ببینیم. من این رو میذارم 4 ساعته، بذارمش 1 ساعت نوت ها دیدش. خب ببینید این اومده، دقت بکنید، من این رو قشنگ نشون بدم، بزرگ کنم، اینم ببندم. یه پروژه ای هست من دارم روش کار میکنم. این اسمارت رنج که میبینید یه اندیکاتوریه که یه جورایی نیازی، چون ما به داده های گفتم حجمه ها دسترسی نداریم و باید پول بدیم، با این اومدیم با هوش مصنوعی بررسی کردم نسبت به چیزی که ما برای نوت شماری داریم ازش استفاده کردم ببینم اگه این جواب داد میتونیم از این حجمه ها برای ورود و خروج به موقع هم استفاده بکنیم، یعنی تأیید بگیریم برای تأیید همون نود 1 و نود 2 و نود 3 و سیمتری هامون. روش دارم یه تحقیقاتی انجام میدم، بهتون اطلاع خواهم داد نتیجه رو و حتما این اندیکاتور رو هم براتون پابلیش میکنم، میتونید استفاده بکنید. خب ما از این بالا که بازار ریخته چه اتفاقی افتاده؟ یه یک سفید داده، ببینید این طلا، یه یک زرد داده، یه دو زرد داده، اومده پایین، سه زرد رفته بالا رو زده، شده چی؟ شده دو سفید، یک دو سفید. خب قبل از اینکه بخوام ادامش رو برم، حالا که اومده زیر دو سفید رو زده، اگه بیاد بالای دو سفید رو بزنه من میگم آقا این سایکل ریزشش دیگه تموم شد و ما میخوایم بریم به سمت بالا و این کف میگیم بسته شده. از طرفی در این ریزش ادامه میبینید که بازار اومده یه یک قرمز ساخته، دو قرمز ساخته، در سیمتری ماکسیموم همین یک دو قرمز، یعنی 64 ممیز 365 فیوچرز برگشته رفته بالا، برگشته رفته بالا و دوباره این کامل این پایین برای ما چی میشه؟ اینجا که شده، اینجا که میشه سه قرمز، میشه یک جدید. ببینید بازار به سیمتری ماکسیموم این یک دو سفید نرسیده، برگشته. این سناریو هست که میتونه این بالا رو نزنه، بیاد بر اول اینجا، یعنی برای ما این ساختار رو بسازه، یک دو بیس رالی که به سیمتری برسه بعد برگرد. پس نقره میتواند به 53 و 795 هم برسد. اینو در نظر داشته باشید، مگر اینکه بیاد این بالا رو دیگه بزنه، اون وقت اوکیه و مشکل دیگه پیش نمیاد. حالا در این صعودی که از اینجا به این بالا رفته اومده، دوباره یه یک صعودی برای ما این بالا ساخته، این میشه یه دونه یک. نزولی رو هم که انجام داده، ببینید در فیوچرز ببینید ریزش رو نگاه بکنید، در این ریزش یه یک ساخته، یه دو ساخته، اگه بالای این یک رو بزنه همین کف رو بسته و میشه ترید رو گرفت، استاپ گذاشت و یک سیمتری یک اینجوری گرفت براش و در سیمتری خروج کرد.
اگه اون بالا رو بزن. از طرفی اونور طلا این کارو کرده، در نزول نقض رو داده و من احتمال میدم که نقره هم همین رو به سمت بالا بره. این من انتظار دارم که همین کفی هم که اینجا داره رو نشکونه و ما از همینجا به سمت بالا حرکت بکنیم. بازارها که باز بشه معلوم میشه. این به نظر من از اینجا ما میایم بالا، میایم این محدوده، میایم پایین و ادامه مسیر رو میریم. این چیزی است که برای نقره داریم. بر اساس همین تحلیل ها پس تا 92 رو نزنیم میتونه بازار بیاد به $53، ولی اگه 92 رو بزنیم دیگه بعد یه اصلاح میریم سقف رو بزنیم و میریم به سمت همون $200 که گفتم. خب ما حالا اینجا ببینیم، من بیام این سیمتری های این یک دو قرمز رو هم تعیین بکنم. این سیمتری ببینم کجا بود، یک آبی اینجا. خب این یک قرمز، این دو قرمز، این میشه مینیموم سیمتری. مینیموم سیمتری داره کجا رو نشون میده؟ قرمزش هم میکنم، به ما 195 رو نشون میده. یه سیمتری تایم بالا هم اینجا داشتیم روی $165. هفتگی کنم که ببینید اینه. در واقع ما احتمالاً یه همچین حرکتی داشته باشیم بعد ادامه حرکت، یعنی داره صعودی نشون میده، مگه اینکه اینجا بخواد بیاد اول بیاد همون $53 که گفتم بعد این حرکت رو بره. این هم محتمل هست. بر اساس حالا تایید یا نقصی که صورت میگیره ما میتونیم این رو تحلیل و تریدش بکنید. هر جا که نقص دیدید با راحتی میتونید واردش بشید و تریدش بکنید. خب طلا رو هم که گفتیم، یورو و دلار هم گفتیم، نقره رو گفتیم. حالا بریم برای شاخص‌های سهامی و بعدش بریم برای بازار کریپتو. خب در شاخص‌های سهامی ما طبق معمول S&P رو در نظر میگیریم به عنوان بزرگترین حالا مارکتی که هست در شاخص‌های سهامی. قبلا هم راجع به حالا S&P حرف زدیم، سیمتریاش رو در آوردیم. برید تحلیل‌های هفته‌های پیش رو ببینید اگه میخواید دقیقش رو بدونید. هدف ما اول 7222 هست، یعنی به نظر من نباید بریم زیر 6500. اول باید بریم اینجا و بعدش هم قدم به قدم میریم به سمت کجا؟ 7700 و در نهایت 8450. یعنی ما داره این رو نشون میده به ما S&P. و همینجا الان در دیلی هم همین پایینش حالا هم میتونه بخوره هم میتونه نخوره، مشکلی نداره، ولی همین پایین هم 6700 نباید بخوره. اگه اینجا بخوره خب اتفاقی نمیفته، ولی به نظر نمیاد بخوره. همین تحلیل رو میتونیم برای نزدک هم داشته باشیم. تو شمارشش اینجاها یکم پیچیده عمل کردن. مثلا فیوچرز اومده این پایین رو زده، اینجا یک بوده، ولی اومده زیرش رو زده، بعد رفته بالا. میتونه بیاد، البته من گفتم اینجا رو نزنه، میتونه بیاد اینجا رو بزنه، ولی وقتی هدف بازار به سمت بالا باشه میتونه نزول ها رو نقض بکنه. شاخص های سهامی خیلی من دارم نقض میبینم از هر دو طرف که کار رو داره سخت میکنه. به خاطر همین الان منظم ترین مارکتی که داره جواب میده فقط طلاست با روش NCT ما. خیلی بهتر شما میتونید نتیجه بگیرید، چون هدف پول در آوردنه. چه فرقی میکنه؟ ما حالا اینا رو داریم تحلیل بلند مدت میکنیم برای اسپات خریدن توی فیوچرز، توی کریپتو. ولی من خودم دیگه S&P یا داو جونز یا نزدک ترید نمی کنم، فقط طلا ترید میکنم، هر از گاهی نقره هم ترید میکنم و به صورت اسپات دارم کریپتو رو ترید میکنم. ولی از تحلیل بلند مدت به نظر ما باید بریم به 7200. این رو هم یورو نشون میده و حتی بالاتر 7800 اینا هم میتونه بیاد بازار، مشکلی براش پیش نمیاد. منظورم این نیست که این روش در اینجا جواب نمیده، ولی شما در شاخص‌های سهامی بسته شدن و باز شدن سایکل هاتون خیلی شدید داره انجام میشه، ولی در طلا اینجوری نیست. در طلا
یک ترندی که شروع میشه اصول رو رعایت میکنه، با همون میره بالا. پس اگه هدف پول باشه، من پیشنهادم اینه که روی به قول معروف طلا کار بکنید. مثلا ببینید اینجا یک ساخته رفته بالا، اومده دو زیرش رو زده، دوباره رفته بالا. اینها رو تجزیه تحلیل کردن تو اون لحظه شاید براتون سخت باشه. این اومده یه سایکلی رو بسته مربوط به این دو نارنجی بوده که از این بالا از این پایین اومده، الان داره میره به سمت 3 نارنجی. شاید اینجا 3 نارنجیمون هست ولی به مینیمم سیمتریش هم هنوز نرسیدیم. پس شاید بیاد اینجا دوباره یه بیس بسازه، دوباره بره این بالا رو بزنه، دوباره بیاد این پایین رو بزنه. چرا؟ چون این پشت دوباره ما نود داریم که میتونه سایکل ببنده، این 2 زرد رو بکنه 3 زرد. این پشت رو ببینید 2 زرد رو بکنه 3 زرد، دوباره یک سفید شه، دوباره به بالا رفتن ادامه بده. یعنی میتونه بازار به نظر من البته از همینجا بره اینجا، بیاد این پایین رو بزنه، دوباره بره این بالا. از این کارا این شاخص ها میکنن. فعلا نباید این پایین رو از دست بده. همین رو ما برای هم نزدک و هم داو جونز هم داریم. داو جونز تایم بالا رو اگه ببینید، ما در داو جونز تایم بالا اینجا رو داریم 52,000 که مربوط به چی هست؟ از اینجا یکی این پشت داریم، این هیچ. بعد این یک نارنجی، 2 نارنجی، 3 نارنجی رو میخوایم. 3 نارنجی مینیموم سیمتری رو که رد کرد، پس این دیگه لازم نیست، داره میره به سمت ماکسیموم سیمتری. حالا این ماکسیموم رو بخواد برسه، همینجا نگاه بکنید به صورت مشخص هست. شما اینجا یه بیس ساختی، یک 2 باید بره 3 رو بده که به نظر من میاد برای این حرکت این سری داو جونز تا بریم برای 52 300 در اینجا احتمال زیاد ما اصلاح داریم. پس اونایی کریپتوکارن در نظر داشته باشن که احتمالاً اگه داو جونز به این 52 300 رسید، S&P به 7220 رسید، احتمال داره این حرکت رو بکنیم، سپس بریم بالا و اون برای کریپتوها خیلی بد میشه. همین رو برای نزدک هم داریم. الان در نزدک بذار بیارم براتون. در نزدک ببینید چارتش لود شه تا بهتون نشون بدم. من رو در همین چارت نشون بدم بهتر. ببینیم ما الان برای نزدک، خب اینجا داخلش 1-2 داشت، بعد اومد یه بیس ساخت، اومد رفت بالا رو زد، پایینم زده. احتمال نمیدم بیاد این پایین رو بزنه، ولی چون هنوز سقف رو نزده احتمال میشه داد که بیاد اول اینجا بعد از اینجا بره. چرا؟ چون در ریزش شما یه دونه 1 داری، یه دونه 2 داری، شاید بیا 3 بکنه، سپس بره بالا. ولی من این احتمال رو میدم که ما از همینجا به سمت بالا حرکت کنیم و بریم برای سیمتری که نزدک داره در 28000 27600 الی 28000. یه سیمتری هم بالاتر داره 30000. یعنی حالا ببینیم S&P وقتی به 7200 رسید نزدک میخواد به کجا برسه. اون عددی که براش داشتم ببینید، البته اینو بگم شمارش نزدک فرق داره. بله این بالا یه 1 سفید داره، بعد ببینید یه 1 2 3 شده، بالاشو زده شده 2 سفید، سپس اومده 1 زرد، 2 زرد، 3 زرد، از سیمتری برگشته بالا. حالا دوباره این بالا رو که رفته یه 1 ساخته، از ریزشش که اومده یه 1 نزولی ساخته، یه 2 ساخته که من احتمال نمیدم این پایین از دست بره. اگه بره میریم برای همون سناریویی که گفتم، یعنی اول بریم محدوده 23000 بعد از اونجا برگردیم. پس این پایین الان فعلا استاپ هست، همین پایین رو باید بزنیم که نیویورک هم اینجا بسته. من احتمال میدم باز که شد بازار بریم به سمت بالا. اینجا رو که بزنه خیالمون راحت تر میشه و بالا باز میشه. دقت هم بکنید سقفای نزدیک دست آسیاست، هر دو سقف
قبلیش دست آسیاست، این بالا باید زده بشه. پایینم که اومد یه دونه آسیا رو اومد زد زیرش رو. ببینید اینجا یه آسیا داشتیم، این ور چارت که اومد اونجا رو زد. در این تایم فریم اینجاست، اینجا دست آسیا بود. سقف به قول معروف اصلیش هم دوباره دست آسیاست. این بالا زده خواهد شد بالاخره، این بالا رو ما میبینیم. پس این کف رو نباید از دست بده. اگه از دست بده این رو هم از دست میده. الان میگن چجوری تریدش کنیم؟ خیلی راحت. شما باید منتظر باشید این بالا زده شد، یک سعودی تایید میشه، این یک سعودی، شما تریدش میکنید تا سیمتری خروج میزنید. اگه همینجوری اومد رفت پایین بالا رو نزد، اینجا رو که زد میاد یه بالا میده، شما سل میکنی، استاپ رو میذاری اینجا، سیمتری میگیری با این یک سیمتری میگیری که میفته این محدوده. اینجا هم خروج میزنی. یه دونه هم اینجا رو ببینید، این خط آبی که هست مال لندن از قدیمه، بذارمش 1 ساعته دیده شه، احتمالاً داره میاد اونو بزنه، یعنی اینو. دو تا حالت ترید دارید کلا، هر کدوم اتفاق افتاد میشه یک ترید برای شما و کاملا مشخص مدلش. خب نزدک و اس‌اند‌پی و داو جونز رو هم دیدیم. بریم برای کریپتوها. در کریپتو از بیت کوین شروع بکنیم. خب اینا رو پاک کنم، اینا تایید نشدن، احتمال داره نبایی که قبلا در موردش صحبت کردیم. ببینید ما بیت کوین رو بخوایم از همینجا در نظر بگیریم، یه یک زرد برای ما ساخته، این پشت یک داره، این دوباره یه یک. خب اینجا یه یک زرد داریم، دو زرد داریم. حالا این اومده برای ما یه یک سفید اینجا ساخته، الان اینجا هم دو سفیدش شد. یا باید بیت از همینجا بره به سمت کجا؟ برای ماکسیموم سیمتری یک دو زرد، اینه، یعنی بره برای 388. یا میتواند اگر بازار رنج شود میتونه از اینجا بره بالا، برگرده بیاد این پایین محدوده 28000. چرا 28000؟ 28000 این اصلاحه هست، یعنی بیاد از مینیموم سیمتری که این یک دو زرد داشته که اینجاست، بیاد اون سه شو بده، بشه یک دو سه زرد، بشه دوی اینی که اینجا، یکی که اینجا داریم بشه دو، بعد بره بالا. پس این رو هم در نظر داشته باشید که بیت نباید همین کفی که الان داره هم از دست بده. از همینجا ما باید بریم به سمت بالا. حالا میایم این ریزش رو بررسی میکنیم. این ریزش رو بخوایم بررسی کنیم، میذارم 4 ساعته قشنگ دیده بشه. ببینید کاملا مشخصه. یه بارم فکر کنم اینا رو من توی ویدیو قبلی توضیح دادم قبل از اتفاقات دیما و قطع شدن نت. ببینید اینجا یک قرمز داشتیم، اینجا دو قرمز رو داشتیم. من اینجا احتمال میدادم بالاترم بریم، مثلا بیایم محدوده 100,000 100,005 بعد بریزیم که این اتفاق نیفتاد. حالا سیمتری ها رو نگاه بکنید. این سیمتری مینیموم رو رد کرد در 74,000، اومد دقیقاً در سیمتری 62,400 بازار برگشت. طبق تحلیلی که رو نزدک داریم به نظر من این پایین دیگه زده نخواهد شد. میذارم انشالله 1 ساعته قشنگ معلوم بشه. اینجا یک زرد داریم، دو زرد داریم، بالاش خورد، اومد پایینش هم خورد و به احتمال هر وقت این بزنه ما میگیم که بیت حداقل حرکتی که میکنه این حرکت هست. برای اینکه دوباره تکرار کنم، چارت های ما لوگاریتمیه، حواستون باشه. 78,000 رو نشون میده و همچنین دوبلش، یعنی دوبل این حرکت هم باید در نظر داشته باشیم، ما بین این دو حرکت میکنه، یعنی به یک محدوده ای که میخواد برسه، معمولا این محدوده هست.
یعنی بین 80,000 تا 84,000 بیت میتونه بیاد. اینجا مهمه، باید ببینیم که آیا وقتی بیت به اینجا رسید آیا S&P 7200 میشه، آیا داو جونز 52,200 میشه، آیا نزدیک 28,000 یا 30,000 میشه. اگه بشه، چون اونجا به یه سیمتری میرسیم، اینجا باید فعلا خروج کنیم و منتظر باشیم، چون احتمال داره اون سناریویی که گفتم اتفاق بیفته. یعنی بازار بیاد این 1 2 3 قرمز رو یه 1 بکنه، بیاد برای دوش که معمولا دوش رو دابل میاد. دابل بیاد چی میشه؟ از این بالا تا این پایین بخواد دوبل این رو بیاد، میشه همون سیمتری اصلاحی که گفتیم، میفته 28,000. اون وقت محدوده‌ای خوبیه. چرا روی 80,000 گفتیم 84,000 اینجا خروج خوبه؟ چون شما اگه بخواد هم بالا برود، حالا توی شمارش نشون میدم، بخواد هم بالا بره حتما یه اصلاح میکنه، میشه 1 2 صعودی، بعد میره بالا. اولا شما میتونید ارزون تر بخری و اگه بازار یهو ریخت شما میتونید یک چی میگم بهش، یه جای مناسب این رو بخرید، مفتم بخرید و خیلی خوبه دیگه. بیاد به نظر من میاد برای 28,000 دیگه، نمیاد مثلا از 43,000 برگرده. به نظر من میاد دیگه این پایین، اما از این پایین باید منتظر باشیم برای خرید که به نظر من یک فرصت فوق‌العاده است که شاید کمتر در عمر ماها اتفاق بیفته، چون از 30,000 بخواد بیاد حداقل میاد تا اینجا، تا 80,000. از 30 تا 80,000 به تقریبا میشه 2.5 برابر. بعد شما فکر کنید که مثلا اتریوم چقدر میاد بالا، چند درصد. این اگه 2.5 برابر بیاد، اتریوم 5 برابر میاد، اون وقت سولانا 8 برابر میاد، دوش 8 برابر میاد و شما میتونید یک پول خوبی رو اینجا سود بکنید. همین اینجاش رو هم بهتون بگم، بریم تایم دوباره 1 ساعته. ببینید ما گفتیم که الان اینجا 1. خب این بیاد اینجا، این حالا اینو که برداشتم اشتباهی، این اگه بیاد اینجا میشه 2 دیگه. اوکی. خب شما اینجا خروج تو میزنی، بهتر اینجاست بالای مینیموم قبل رسیدن به دوبل، یعنی 87,000 بالای مینیموم 78 تا اینجا 87,000 شما پله میفروشی. البته نمیگم بفروشید، این کاریه که خودم میکنم. بعد این میاد پایین، اگه زیر 1 زرد رو زد که هیچ، میریم پایین. اگه خریدی هم انجام داده باشید مثلا در این محدوده، اومد زیر رو زد، شما خروج میزنید تا برید همون 30,000. ولی اون وقت شما اینجایی که فروختی وقتی داره میاد اینجا، شما دارید ببینید چقدر ارزون تره. یکی از 84,000 داری اینجا 70,000. این شاید توی بعضی از این آلت کوین ها خیلی هم این ریزش بیشتر باشه، باز میره پایین تر میخرید. گفتم اگه این پایین رو زد که هیچی، خروج میزنید، نزد میرید باش بالا. این میشه کل کاری که ما برای بیت کوین و کریپتوها میتونید انجام بدید دیگه. بیت کوین رو نگاه بکنید، خرید و فروشتون رو تو بقیه انجام بدید. همین رو برای ما اتریوم هم داریم. بذاریم چند دقیقه است، بذارمش دیلی که این رو بهتون توضیح بدم. خب اتریوم رو ببینید، این بالا زده شد، این بالا 1 2 زد. من به نظرم این پایین زده نخواهد شد، یعنی $800 فعلا به نظرم زده نمیشه. اگه بزنه حالا اون وقت نشون میده که خب بیت کوین قدرت بازی رو در دست گرفته. فعلا شمارشی که برای اتریوم داریم، من اتریوم رو هم میگم همیشه بیت رو نگاه میکنم، اتریوم رو ترید میکنم. فعلا همه سیمتریاشو پاس کرده،
یعنی احتمال داره همون سناریویی که گفتیم برای بیت کوین همینجا هم اتفاق بیفته. یعنی ما اول یه بالا بریم، بعد بریم پایین ها رو ببینیم. اگه بریم پایین دیگه اون وقت احتمالاً بیایم محدوده $1000، یعنی بریم تا محدوده مثلا 2600 700، بعد از اونجا بیایم برای $1000 و از این $1000 زیر 888 رو نزنیم، از اینجا به سمت بالا دوباره حرکت کنیم. یعنی یه بیس بزرگ داریم میسازیم. ببینید یک دو نارنجی رو داریم، اومده رفته بالاش رو زده، بیاد بره این پایین رو بزنه، این سایکل رو ببنده، پشتش هم که یک و دو زرد رو داره، بشه یک دو بیس رالی و رالی روش طی. یا هم همونی که من گفتم، یعنی ما بریم برای اسمپی 8000 و 9000، اون وقت اینجوری میشه یه بالا میزنیم میایم پایین ادامه میدیم بالا رفتنمون رو. طبق همین شماره شما میتونید خروج ورود بکنید در تایم بالا. لازم نیست حتما در تایم های پایین خودتون اذیت بکنید. به صورت اسپات اگه مثل من خرید و فروش میکنید با این شمارش ها، به خصوص تحلیلی که رو بیت دادم اون دقیق تر هست، میتونید ورود خروج در آلت کوین های دیگه انجام بدید. خب بریم برای بورس ایران و طلا و دلار و شمش نقره و شمش طلایی. خب در ادامه میایم برای تحلیل شاخص کل بورس ایران یک نگاه به تایم بالامون انجام میدیم. خب ما اینجا به هم خورد دوباره. خب ببینید از کف 1,000,000 شاخص دیگه 1,000,000 که مال سال 1400 هست، ما دقت کنید یه یک نارنجی اومدیم، یک قرمز، اینجا یک دو بنفش که رفتیم بالا شد دو قرمز، اومد رفت پایین، اندازه این اصلاح رو داده، پس شده دو قرمز برام. حالا این دو قرمز بخوایم سیمتری براشون در نظر بگیریم، بیایم یک سیمتری هم بگیریم از این یک تا این دو، بهم بذاریم روی دو قرمز. ببینید میفته کجا این سیمتری؟ 6,464,000. خب پس حالا ما میایم از اینجا که از شهریور بازار شروع به بالا رفتن کرد رو در نظر بگیریم و ببینیم که چجوری رفته بالا. ببینید در همین تایم هفتگیه، یعنی من حالا نمیبرمش پایین تر، در تایم هفتگی میبینید این پایین یک ساخت، اومد رفت بالا شده دو. این دو اصلاحش که تمام شد، ما انتظار داریم دوباره ادامه بدیم و بریم به سمت کجا؟ 6,400,000. پس الان که در اصلاح هست دوستان، این اعدادی که قبلا صحبتش شده در شاخص قیمت وزنی ارزشی یک سیمتری داشتیم در از همونجا بازار برگشته و یک سیمتری تو اهرم و یک سیمتری تو موج داشتیم، همشون با هم در یک جا برگشت رو نشون میداد. یعنی نباید دیگه کسی الان دارای سهم باشه، اونایی که با من دارن کار میکنن و تحلیل هام رو میبینن، که البته میدونید من خودم هم سهمی کار نمی کنم به جز اهرم و موج. یعنی اهرم رو تحلیل می کنم، موج رو ترید می کنم، چون گام حرکتی موج بیشتره، سود بیشتری میده. خب حالا میریم برای دیلی، میذاریم چارت رو روی دیلی. در دیلی ما چی داریم؟ ببینید اولین نکته اینه که این سقف که زده شده، این جایی که یک نزولی شکل گرفته، بالاش زده نشده، پس در نزول چی شد؟ خب ببینید در نزول
اینجا یه 1 داریم، اینجا یه 2 داریم، زیرش هم خورد، داره میاد به سمت این سیمتری ماکسیمومش هست. اینجا بنویسم مکس. سیمتری دوبلش کجا میشه؟ اینم باید اندازه بگیریم. این هم سیمتری دوبل، می نویسیم دابل. اشتباه نوشتم. دابل. بازار از کجا میتونه برگرده؟ از مابین این دوتا، یعنی اینجا. این محدوده ایه که بازار میتونه برگرده. یعنی ما 3,632,000 رو میبینیم، میایم در این محدوده، از زیر این بازار برمیگرده. اینجا میتونیم به فکر خرید دوباره باشیم برای اهرم و موج و حتی سهام ها که باشون کار میکنید، که امیدوارم این تحلیل درست در بیاد، چون ما این ریزشمون بدون جنگ اومدیم پایین و بالا رفتنمون هم نشون میده که جنگی در کار نخواهد بود. به امید خدا نفت هم اینو نشون میده و فکر کنم دلار رو هم تحلیل بکنیم بهتون نشون میدم. پس از الان بدونید یک سیمتری ما اینجا داریم، در اینجا منطقه خرید دوباره است. نباید دیگه اگه کسی نفروخته چیزی رو نباید دیگه بفروشه، اینجا بازار میخواد برگرده به سمت بالا. همین رو شما برای شاخص وزنی ارزشی هم دارید. خب ببینید شاخص وزنی ارزشی سیمتری ها رو ببینید، از قبل داشتیم دوتا سیمتری گفتیم از مابینش برمیگرده که برگشته، همونه تحلیلش هم. یه 1 اینجا صعودی داره رفته بالا شده 2، در نزولش هم میبینید یه 1 ساخته یه 2 ساخته و اگه سیمتری ماکسش رو ببینید روی شاخص وزنی ارزشی 633,000 انتظار برگشت به سمت بالا رو داریم. همین رو برای اهرم هم نگاه بکنید. ببینید اهرم رو، ما برای اهرم این 1-2 قبلی رو بخوایم در نظر بگیریم، این 1 و 2، سیمتری که به ما میده 5540 تومن. ولی در این صعودی که داشت ببینید چقدر زیبا، یه 1 زرد ساخته، اینجا 2 زرد رو ساخته و اومده در سیمتری ماکسیموم دقیقاً در 4291 تومن بازار ریخته. الان هم دقت بکنید ما در نزول دوباره یه 1 داریم، یه 2 داریم، داره میاد برای 3. حالا اینجا شما 2 تا سیمتری داری. خب اینجاش مهمه چون شاید به سیمتری مکس نرسه. این سیمتری هست، مینیمومش همین پایینه. اگه این هم ماکسیمومشه، شاید این تا اینجا هم بیاد، احتمالش هست. اگه قرار باشه اون چیزی که در شاخص گفتیم، اگه شاخص به این منطقه رسید و اهرم هنوز نرسیده، احتمالا اهرم بخواد برگرده. اینجور جاها وقتی مطمئن نیستید و بازار داره میره بالا، سریع نرید دنبال خرید، چون شاید مثلا این حرکت رو بکنه دوباره بیاد. بهترین وقت اینه که شما وقتی یه 1 داری یه 2 داری رفت پایین بذارید بره، برگشت رفت بالای 2 رو زد، شما در برگشتش اصلاحش میتونید خریدتون رو بکنید باش برید بالا، مگر اینکه مستقیم بیاد و به سیمتری برسه، اون وقت اینجا جای خرید، یعنی 2400 تومان. همین رو برای موج هم داریم، یعنی برای موج هم همون 1-2 رو داریم در ریزش و دوباره همون سیمتری رو برای اون هم لحاظ میتونید بکنید. این از این و میشه اینجا که محدوده 2900 تومن میشه برای موج که دوباره یه برگشته به بالا. ببینید وقتی که من در مورد اهرم و موج اون موقع صحبت کردم و گفتیم که خریدش رو انجام بدیم،
کجا بود؟ در این مناطق بود که میگفتیم آقا پله‌ای دیگه بخرید. شما دقت بکنید الان موج از این کف میگیرم، چون سهام رو هم میتونید برید از کف بگیرید تا این بالایی که اومده. ببینید دقیقا سیمتری ماکسیمومش که 2595. البته بهش نرسید، اهرم زودتر رسید برگشت، منم به اهرم نگاه کردم. دقت کنید 232% رفته بالا. البته رسیده به این ماکسیموم سیمتری. چقدر جالب. خب به این رسیده بود که برگشت. دقت کردید تو این موجی که بالا رفته بود 251% رفت، در حالی که شما هیچ سهمی رو ندارید انقدر بالا رفته باشه. اهرم چقدر رفت بالا؟ در موردش حرف زدیم. کلاً 180%. به جز فکر کنم شبدیس و فامیلی و احتمالاً شیبندر کسی همچین اندازه حرکتی نداشته، به خصوص اندازه موج که 250%. دیگه فقط یعنی شما یه چارت رو بررسی میکنید، ترید رو تحلیلش میکنید و راحتید. در مورد دلار آمریکایی جهانخوار، ببینید من برای دلار یک سیمتری دارم. این سیمتریه، این سیمتری ببینید مال نارنجی، 1-2 نارنجی، سیمتری ماکسیمومش 177,000 تومان. من امیدوارم ما اول بریم اینو بزنیم. از این میدونم بالا رفتن دلار خوب نیست، ولی اگه با همین تهدیدهای لفظی که هست بین ما و آمریکا این بیاد به اینجا برسه، اینجا امیدوار میشم ما توافق میکنیم و میریم پایین. اون وقت ما میتونیم به سمت اول بیاییم برای دلار 140 تومن، بعد حتی میتونیم برگردیم برای دلار 120 تومن و این خیلی خوب میشه. ولی اگه همینجا عدد 155 تومن رو، این دلار کاغذیه ها، تتر نیست، اگه همین 155 رو از دست بدیم ما میاییم اینجا دوباره یه بالا داریم، مگه اینکه حالا این سریع اتفاق بیفته ما زیر اینجا که 140 تومنه رو هم بزنیم، وگرنه اون وقت از اینجا دوباره میاد اینجا دوباره برمیگرده. حالا ببینیم چی میشه. امیدوارم هر چی بشه به صلاح مملکت و ملک و ملت باشه. ببینید این چارت شمش نقره است که تو بورس کالای ایران فروش داره. خب این چارتش هم چون چارت درست حسابی هم نداره، فعلا بر اساس همین ریزشی که کرده من اینو در نظر میگیرم براتون. خب تو همین ریزشی که انجام داده از این بالا اومده یک ساخت، اومد پایین رفت بالاش رو زد، پس پایین اومده خریده، به سمت بالا میره. نقره جهانی هم داره اینو نشون میده. حالا میذارمش 15 دقیقه. ببینید تو 15 دقیقه به نظر من احتمال داره ما اول بالای 570 تومن رو بزنیم، یه اصلاح بکنیم، دوباره بریم به سمت بالا و بریم به سمت 780 تومن. این برای شمش نقره کسی بخواد بخره به نظر من این پایین 505 تومن رو دیگه نبینه. صندوق عیار برای طلا که ما یادتون باشه یه 60 تومن رو سیمتری ماکسیموم داشتیم که فعلا هم داره بالا رو نشون میده به ما. میرم 15 دقیقه فعلا اگه این بالا رو بزنه، این خط زرد 53 و 600 رو که هیچ فبحل مورد، این بالا رو میزنه یه اصلاح میریم بالا. ولی اگه نزنه میتونه اول برگرده به این منطقه 49 و 500، بعد دوباره بالا بره که با اونس و دلاری که تحلیل کردیم همخونی داره. 2 تا صندوق نقره جدید که باز شده، نقران و نقرابی، روی اینا هم میتونید فعالیت بکنید. این چون چارت اینا دیلی چیز خاصی نیست، من 15 دقیقه شو نشون میدم، ولی بریم دیلیش رو ببینید.
این دیلی نقران هست، قیمتش 1472 تومن. این دیلیش یه بالایی رفته، از این پایین که صندوق باز شده اومده رفته بالا، اومده پایین و حالا اومده به این عدد رسیده. اینو بذاریم 15 دقیقه. اگه همون چیزی که تو شمش نقره بهتون گفتم، یعنی احتمالی اصلاح میدم، اینجا هم احتمال این هست. ببینید اینجا یه یکی ساخته داخل، دوباره یه یک ساخته، اینجا اومده دوشو داده، من احتمال میدم سهشو بده. یعنی بیایم محدوده 1300 تومن، 1400، اینجا 1300 ببخشید، بعد بریم به سمت بالا. همین ساختار رو نقرابی هم داریم. اینم یک صندوق دیگه است، تایم 15 دقیقهشه. ببینید در ریزشی که از این بالا کرده یه یکی ساخته اومده پایین، تا این بالا رو نزنه نمیتونیم بگیم سقف رو میزنه. من احتمالی که میدم همچین حرکتی هست و سپس بریم به سمت بالا، مگه اینکه بیاد این بالا رو بزنه، اون وقت این کف بسته است و در اصلاح میتونید خرید کنید برای بالا رفتن باهاش. جلسه طولانی شد، امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه. اگه نظر یا پیشنهادی داشتید در کامنت ها با من در میون بذارید. تا جلسه بعدی، خدا